خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزی ده رهنمای، خداوند کیوان و گردان سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. ز نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده برشده پیکر است. به بینندگان آفریننده را نبینی، مرنجان دو بیننده را. نیابد بدونیز اندیشه را، که او برتر از نام و از جایگاه. سخن هرچه زین گوهران بگذرد، نیابد بدون راه جان و خرد. خرد گر سخن برگزیند همی، همان را گزیند که بیند همی. ستودن نداند کسو را چون است، میان بندگی را ببایست بست. خرد را و جان را همی سنجد اوی، در اندیشه سخته کی گنجد اوی. بدین آلت رای و جان و زبان، ستود آفریننده را کی توان. به هستیش باید که خستو شوی، ز گفتار بیکار یک سو شوی. پرستنده باشی و جوینده راه، به ژرفی به فرمانش کردن نگاه. توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. از این پرده برتر سخنگاه نیست، ز هستی مرندیش را راه نیست. ستایش خرد. کنون این خردمند وصف خرد، بدین جایه گفتن اندر خورد. کنون تا چه داری بیار از خرد، که گوش نیوشنده زو برخورد. خرد بهتر از هرچه ایزد بداد، ستایش خرد را به از راه داد. خرد رهنمای و خرد دلگشای، خرد دست گیرد به هر دو سرا. از او شادمانی و زویت غمیست، و زویت فزونی و زویت کمیست. خرد تیره و مرد روشن روان، نباشد همی شادمان یک زمان. چه گفتان خردمند مرد خرد، که دانا ز گفتار او برخورد. کسی کو خرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خیش ریش. هوشیوار دیوانه خواند برا، همان خیش بیگانه داند برا. از اویی به هر دو سرای ارجمند، گسست خرد پای دارد به بند. خرد چشم جان است چون بنگری، تو بی چشم شادان جهان نسپری. نخست آفرینش خرد را شناس، نگهبان جان است و آن سپاس. سپاس تو چشم است و گوش و زبان، که از این سر رسد نیک و بد بیگمان. خرد را و جان را که یارد ستود، وگر من ستایم که یاقت شد. حکیما چو کس نیست گفتن چه سود، از این پس بگو کافرینش چه بود. تویی کرده یک کردگار جهان، ببینی همی آشکار و نهان. به گفتار دانندگان راه جوی، به گیتی بپوی و به هر کس بگوی. زهر دانشی چون سخن بشنوی، از آموختن یک زمان نغنوی. چو دیدار یابی به شاخ سخن، بدانی که دانش
نیاید به بن. گفتا اندر آفرینش عالم از آغاز باید که دانی درست سر مایه گوهران از نخست، که یزدان ز ناچیز چیز آفرید بدان تا توانایی آرد پدید. سر مایه گوهران این چهار برآورده بی رنج و بی روزگار، یکی آتشی برشده تابناک میان آب و باد از بر تیر خاک. نخستین که آتش به جنبش دمید ز گرمیش پس خشکی آمد پدید، و زان پس ز آرام سردی نمود ز سردی همان باز تری فزود. چو این چار گوهر به جای آمدند ز بحر سپنجی سرای آمدند، گوهرها یکم در دگر ساخته ز هر گونه گردن برافراخته، پدید آمد این گنبد تیز رو شگفتی نماینده نو به نو. ابر ده و دو هفت شد کت خدای گرفتند هر یک سزا با جای، در بخشش و دادن آمد پدید ببخشید دانا چنان چون سزید. فلک ها یک اندر دگر بسته شد بجنبید چون کار پیوسته شد، چو دریا و چون کوه و چون دشت و راغ زمین شد به کردار روشن چراغ. ببالید کوه ها بردمید سر رستنی سوی بالا کشید، زمین را بلندی نبود جایگاه یکی مرکزی تیره بود و سیاه. ستاره بروبر شگفتی نمود به خاک اندرون روشنایی فزود. همی بر شد آتش فرود آمد آب همی گشت گرد زمین آفتاب. یا رست با چند گونه درخت به زیر اندر آمد سرانشان زبخت. ببالد ندارد جز این نیروی نپوید چو پویندگان هر سوی. وزان پس چو جنبنده آمد پدید همه رستنی زیر خیش آورید. خور و خواب و آرام جوید همی وزان زندگی کام جوید همی. نگویا زبان و نجویا خرد ز خاک و ز خاشاک تن پرورد. نداند بدونی که فرجام کار نخواهد از او بندگی کرده کار. چو دانا توانا بود و دادگر از ایرا نکردی چنین است فرجام کار جهان نداند کسی آشکار و نهان. گفتار اندر آفرینش مردم چو زین بگذری مردم آمد پدید شد این بندها را سراسر کلید. سرش راست بر شد چو سر بلند به گفتار خوب و خرد کار بند. پذیرنده هوش و رای و خرد مرو را دد و دام فرمان برد. ز راه خرد بنگری اندکی که مردم به معنی چه باشد یکی. مگر مردمی خیر خانی همی جز این را نشانی ندانی همی. تو را از دو گیتی برآورده‌اند به چندین میانچی بپرورده‌اند. نخستین فطرت پسین شمار تویی خیشتن را به بازی مدار. شنیدم زدانا دگرگونه زین چه دانیم راز جهان آوریم. نگه کن سرانجام خود را ببین چو کاری بیابی از این به گزین. به رنج اندر آوری تنت را رواست
که خود رنج بردن به دانش سزاست. چو خواهی که یابی زهر بد رها، سرندر نیابی به دام بلا. نگه کن بدین گنبد تیزگرد، که درمان از اوی است و زوی است درد. نه گشت زمانه به فرسایدش، نه آن رنج و تیمار بگذاردش. نه از جنبش آرام گیرد همی، نه چون ما تباهی پذیرد همی. از او دان فزونی از او هم شمار، بد و نیک نزدیک او آشکار. گفتار اندر آفرینش آفتاب. ز یاقوت سرخ است چرخ کبود، نه از آب و گرد و نه از باد و دود. به چندین فروغ و به چندین چراغ، بیاراسته چون به نوروز باغ. روان اندر او گوهر دل فروز، کز او روشنایی گرفته است. ز خاور براید سوی باختر، نباشد از این یک روش راستر. ایا آن که تو آفتابی همی، چه بودست که بر من نتابی همی؟ در آفرینش ما چراغ است مر تیر شب را بسیج، به بد تا توانی تو هرگز مپیچ. چو سی روز گردش به پیما گدا، شبت تیر گیتی به دوروشنا. پدید آید آنگاه باریک و زرد، چو پشت کسی کو غم عشق خورد. چو بیننده دیدارش از دور دید، همان در زمان او شبت ناپدید. دگر شب نمایش کند بیشتر، تو را روشنایی دهد بیشتر. به دو هفته گردد تمام و درست، بدان باز گردد که بود از نخست. بود هر شبانگاه باریک‌تر، به خورشید تابنده نزدیک‌تر. بدین سان نهادش خداوند داد، بود تا بود هم بدین یک نهاد. گفتار اندر فراهم آوردن کتاب. سخن هرچه گویم همه گفتند، بر باغ دانش همه رفتند. اگر بر درخت برومند جای نیابم، که از بر شدن نیست را. کسی کو شود زیر نخل بلند، همان سایه زوباز دارد گزند. توانم مگر پایه ساختن، بر شاخ آن سر به سایه فکن. کز این نام بر نامه شهریار، به گیتی بمانم یکی یادگار. تو این را دروغ و فسانه مدان، به رنگ فسون و بهانه مدان. از او هرچه اندر خورد با خرد، دگر بر ره رمز و معنی برد. یکی نامه بود از گه باستان، فراوان بدو اندرون داستان. پراگنده در دست هر موبدی، از او بهره‌ای نزد هر بخردی. یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد. پژوهنده روزگار نخست، گذشته سخنها همه باز شست. هر کشوری موبدی سال خرد، بیاورد کین نام را یاد کرد. بپرسیدشان از کیان جهان، و زان نامداران فرخ مهان. که گیتی به آغاز چون داشتند، که ایدون به ما خوار بگذاشتند. چگونه سر آمد به نیک اختری، بر ایشان همه روز کندآوری. بگفتند پیشش یکایک مهان، سخنهای شاهان و گشت جهان. چو بشنید از ایشان سپهبد سخن،
یکی نام بر نامه افکند بن، چنین یادگاری شدن در جهان، بر او آفرین از جهان و مهان. داستان دلیلی شاعر چو از دفتر این داستانها بسی، همی خواند خواننده بر هر کسی، جهان دل نهاده بدین داستان، همان بخردان نیز و هم راستان. جوانی بیامد گشاده زبان، سخن گفتن خوب و طبع روان. به شعر آورم این نامه را گفت من، از او شادمان شد دل انجمن. جوانیش را خوی بد یار بود، ابا بد همیشه به پیکار. بر او تاختن کرد ناگاه مرگ، نهادش به سر بر یکی تیره ترگ. بدان خوی بد جان شیرین بداد، نبود از جوانیش یک روز شاد. یکا یک از او بخت برگشته شد، به دست یکی بنده برکشته شد. برفت او و این نامه ناگفته ماند، چنان بخت بیدار او خفته ماند. الهی عفو کن گناه ورا، بیفزای در حشر جاه ورا. بنیاد نهادن کتاب. دل روشن من چو برگشت از او، سوی تخت شاه جهان کرد که این نامه را دست پیش آورم، ز دفتر به گفتار خیش آورم. بپرسیدم از هر کسی بی شما، بترسیدم از گردش روزگار. مگر خود درنگم نباشد بسی، بباید سپردن به دیگر کسی. و دیگر که گنجم وفادار نیست، همین رنج را کس خریدار نیست. بر این گونه یک چند بگذاشتم، سخن را نهفته همی داشتم. سراسر زمانه پر از جنگ بود، به جویندگان بر جهان تنگ بود. ز نیکو سخن به چند در جهان، به نزد سخن سنج فرخ مهان. اگر نامدی این سخن از خدای، نبی کی بودی نزد ما رهنمای. به شهرم یکی مهربان دوست بود، تو گفتی که با من به یک پوست بود. مرا گفت خوب آمد این رای تو، به نیکی گراید همین پای تو. نبشته من این نامه پهلوی، به پیش تو آرم مگر نرمی. گشاد زبان و جوانیت هست، سخن گفتن پهلوانیت هست. شو این نامه خسروان بازگوی، بدین جوی نزد مهان آبروی. چو آورد این نامه نزدیک من، برافروخت این جان تاریک من. در داستان هرومنصور بدین نامه چون دست کردم دراز، یکی مهتری بود گردن فراز. جوان بود و از گوهر پهلوان، خردمند و بیدار و روشن روان. خداوند رای و خداوند شهر، سخن گفتن خوب و آوای نرم. مرا گفت که از من چه باید همی، که جانت سخن برگراید همی. به چیزی که باشد مرا دست رس، بکوشم نیازت نیارم بکس. همی داشتم چون یکی تازه سیب، که از باد نامد به من بر نهید. به کیوان رسیدم ز خاک نژند، از آن نیک دل نام دارد جمند. به چشمش همان خاک و هم سیم و زر، کریمی بدو یافت زیب و فر. سراسر جهان پیش او خواه بود،
جوان مرد بود و وفادار بود. چنان نامور گم شد از انجمن، چو در باغ سرو سهی از چمن. نه زو زنده بینم نه مرده نشان، به دست نهنگان مردم کشان. دریغان کمربند و آن گردگاه، دریغان کهی برز و بالای شاه. گرفتار زو دل شده ناامید، نوان لرز لرزان به کردار بید. یکی پند آن شاه یاد آوری، ز کجی روان سوی داد آوری. مرا گفت که این نامه شهریار، گرت گفته آید به شاهان سپار. بدین نامه من دست بردم فراز، به نام شهنشاه گردن فراز. ستایش سلطان محمود. جهان آفرین تا جهان آفرید، چون او مرزبانی نیامد پدید. چو خورشید بر چرخ بنمود تاج، زمین شد به کردار تابنده آج. چه گویم که خورشید تابان چه بود، که از او در جهان روشنایی فزود. ابوالقاسم آن شاه پیروز بخت، نهاد از بر تاج خورشید تخت. ز خاور بیاراست تا باختر، پدید آمد از فر او کان زر. مرا اختر خفته بیدار گشت، به مغزندر اندیشه بسیار گشت. بدانستم آمد زمان سخن، کنون نو شود روز خواهد بر اندیشه شهریار زمین. آنم به خواب که رخشنده شمعی برآمد ز آب. همه روی گیتی شب لاژورد، از آن شمع گشتی چو یاقوت زرد. در و دشت بر سان دیبا شدی، یکی تخت پیروزه پیدا شدی. نشسته بر او شهریاری چو ماه، یکی تاج بر سر به جای کلاه. رده برکشیده سپاهش دو میل، به دست چپش 700 ژنده پیل. یکی پاک دستور پیشش به پای، به داد و به دین شاه را رهنمای. مرا خیره گشتی سر از فر شاه، وزان ژنده پیلان و چندان سپاه. چون چهره خسروی دیدمی، از آن نامداران بپرسیدمی. که این چرخ و ماه است یا تاج و گاه، ستاره است پیش اندرش یا سپاه. یکی گفت که این شاه روم است و هند، ز قنوج تا پیش دریای سند. به ایران و توران ورا بنده اند، به رای و به فرمان او زنده اند. بیا راست روی زمین را به داد، به پردخت از آن تاج بر سر نهاد. جهاندار محمود شاه بزرگ، به آبش خرارد همین میش و گرگ. ز کشمیر تا پیش دریای چین، بر او شهریاران کنند آفرین. چو کودک لب از شیر مادر بشست، ز گهواره محمود گوید نپیچد کسی سر ز فرمان او، نیارد گذشتن ز پیمان او. تو نیز آفرین کن که گوینده ای، بدو نام جاوید جوینده. چو بیدار گشتم بجستم ز جا، چه مایه شب تیره بودم به پا. بران شهریار آفرین خواندم، نبودم درم جان برفشاندم.
به دل گفتم این خواب پاسخ است که آواز او بر جهان فرخ است، بر آن آفرین کو کند آفرین بر آن بخت بیدار و فرخ زمین. ز فرش جهان شد چو باغ بهار، هوا پر ز ابر و زمین پر نگار. از ابر اندر آمد به هنگام نم، جهان شد به کردار باغ ارم. به ایران همه خوبی از داد اوست، کجا هست مردم همه یاد اوست. به بزمندرون آسمان سخاست، به رزمندرون تیز چنگ اژدهاست. به تن ژنده پیل و به جان جبرئیل، به کف ابر بهمن، به دل رود نیل. سر بخت بدخواه با خشم اوی، چو دینار خار است بر چشم اوی. نه کنداوری گیرد از باج و گنج، نه دل تیره دارد ز رزم و ز رنج. هر آن کس که دارد ز پروردگان، از آزاد و از نیک دل بردگان، شهنشاه را سر به سر دوست بار، به فرمان به بست کمر استوار. نخستین برادرش کهتر به سال، که در مردمی کس ندارد همال. ز گیتی پرستنده فر و نصر، زید شاد در سایه شاه عصر. کسی کش پدر ناصر الدین بود، سر تخت او تاج پروین بود. و دیگر دلاور سپهدار طوس، که در جنگ بر شیر دارد فسوس. ببخشد درم هرچه یابد ز دهر، همی آفرین یابد از دهر بهر. به یزدان بود خلق را رهنما، سر شاه خواهد که باشد به جای. جهان بی سر و تاج خسرو نبا، همیشه بماناد جاوید و شاد. همیشه تناباد با تاج و تخت، ز درد و غم آزاد و پیروز بخت. کنون باز کردم به آغاز کار، سوی نامه نامور شهریار. کیومرث.